Assalamu alaikum everyone, welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notification so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. Assalamu alaikum دوستان، ما رسیدیم در پیش منبره از منبره تیر شده نور ویلفیر سوسایتی. ایدر برای تمامی از شما دوستان مبارکباد میگم و پوسترش شما روی میگردین که نور ویلفیر سوسایتی یک اداره است که مابین معاشره هزاره بخش امبولانس و خون و غیره برای مردم در بخش خدمت منه دیگه. خودون شما میگردین روی فدرات عطیات و خیرات خود شما میتونین که برای نور ویلفیر سوسایتی جمع کنین تاکه نور ویلفیر سوسایتی در بهترین انداز از اینکه در خوبتر برای قوم خدمت که در بیتنه. انشالله موریم سون طرف کمپ شی، بس انشالله نشان میدم که امشب چیز برنامه‌ای داره و انشالله مورا بیننده باشین از بله وایس آف هزاره نیوز یوتیوب. حتما سابسکرایب کنین و زیاد شم نره که بچن زنگوله را لغا کنین بلایش. دوستا موتر که خودوان شم میگرنین روی نور امبولانس سرویسز اینجا موجود است و خود چیرمن نور ویلفیر سوسایتی سر غلام عباس صاحب و عارف حسین هم در اینجا موجود است که ضبط گلشه امونه مابین پالستگاه. سلام علیکم سر. و علیکم السلام. سر جی خوب هستین؟ بخیرین؟ جاشم جوره؟ بخیر هستید. شکر باز خدا. سر از طرف نور ویلفیر سوسایتی چیز پروگرام سرشته کردین برای امروز اولی روز عید است که مردم سن طرف سرخواگاه مایا برای اول شاوی عید بلکه سولی عید سرشته ای است پروگرام و موینی دیدن ست سبیل برای گل والا حساب گل است برای فیملی شهدا و برای عام پبلیک تیمایا برای قبور برای زیارات قبور و مردای کو برای زنای. بسیار خوب سر. در مریاباد هم امی پروگرام شما سرشته کردین یا نه صرف در بین بروری است؟ البته سین امی پروگرام در علمدار روڈ هم قبرستانی که است در منجی سین امی پروگرام روی بسیار خوب. جور باشین سر. تشکر. دوستا از طرف نور ویلفیر سوسایتی موتر که پوست داده بودک امشب بله سوشل میڈیا پیج خو که گل برای اموات که ده هزار ٹاون دفن است، ده هزار قبرستان اینجا فری است بالکل. دوستا میتونن که باین از اینجا فری گل ببرن برای اموات خو و اینجا شما روی میگرین که نور امبولانس سرویس هم کسته موجود است و همین برنامه را کسته از طرف نور ویلفیر سوسایتی در علمدار روڈ هم گرفته شده. شما میتونین که خود نور ویلفیر سوسایتی همکاری کنین تاکه نور ویلفیر سوسایتی اداره خود در بهترین طریقه و در بهترین انداز پیش برده بیتنه و خدمات خود برای قومه همیشه پیش کنه. فدای سجایای زهرایی تو نداری به کویت ز من بی نواتر ندیدم کلیمی متای تو ندیدم نگاری به زیبایی